سال 64 من خودم تو اردوگاه مختلف عراق بودم، توی موصل، رمادی 1 2 6 ابوقریب و استخبارات تو این محلا اسیر بودم. سال 64 به اردوگاه رمادی 6 منتقل شدم با جمعی از دوستانم. یک روز من تو همین جمع بچه‌ها نشسته بودم که یه چند وقتی اونجا بودیم با اینا یه مقدار آشنا شدیم، دیدم به شوخی یکی رو صدا میکنن امام زمان. برام جالب بود، صداش کردم، گفتم این موضوع امام زمان چیه، چرا به تو میگن امام زمان؟ گفت آخه من امام زمان بودم. گفتم یعنی چی امام زمان بودی؟ گفت ما چند نفر بودیم تو جبهه نقش امام زمان رو بازی میکردیم. خواستم بیشتر توضیح بده، گفت آره ما میومدیم به اسب سفید می آوردن، ما رو هم توجیه کرده بودن، تو هر حمله‌ای که می‌خواستن شروع کنن ما رو سوار به کانتینر می‌کردن می آوردن پشت منطقه خودی. قبل از اینکه به محدوده عراقی‌ها برسیم اونجا محل رو مشخص می‌کردن، توجیهمون می‌کردن، تو یک زمان مشخص اسبا رو و ما رو سوار می‌کردن